سلام بچه‌ها، چطورین؟ برگشتیم با یه قسمت دیگه از آموزش طراحی UI با فلاتر. طبق نظرسنجی که در پیج اینستاگراممون انجام دادیم، این طرح برای این هفته انتخاب شده. پس با ما همراه باشید که ببینیم چطور این طراحی رو پیاده سازی می‌کنیم.
با استفاده از ویژت جسچر دتکتور و دستور navigator.push به فایل‌های دارت منتقل میشیم. Ninja. با استفاده از ویژت استک و ایمیج asset پس زمینه‌مون رو طراحی میکنیم. برای دریافت سورس طراحی میتونید به گیتاب هم مراجعه کنید. یک کانتینر اضافه میکنیم و درونش یک ویژت تکست فیلد قرار میدیم. و به ویژت تکست فیلدمون اینپوت دکوریشن میدیم. Artist music. با
با ویژت پوزیشن محل قرارگیری ویژت کانتینر رو تغییر میدیم.
Ninja.